ما نوشتم 30 دقیقه هم دارد. ما میخواستم تا سینگوی بمانی. ما اصلا نفهمیدم چشت که مثل سگ گازم گرفتی. چه کسی چشام شعر بخونی. ولی شیرین بید مثل مرگ. تلخم بید مثل وقتی که سی همیشه رفتی. ما هنوز میرم تو خونه قفصی و شعر میکنم تا شاید واگردی پیچون. دلم میخواست مثل تفنگ مشی ولی همیشه با شغال بیابون رفته. کاش نمیدونشتم وقتی که نیستی، وقتی که تو گله چاقت کشیدن، وقتی که مدلم نمیخواست مرد باشم. ولی نمیدونشتم تو دیدی بیشویر خالی نمیکردی. اون وقت سیمون مثل تو تنهی نمیگفتم دل کوچیکو. اون وقت موی عمر تنها نمیشدم. حالا آروم خوزیده، آروم خوزیده. بسی تیری که تو بشونیش جا گرفته. ای قصه میگه، ای قصه میگه. یه زن باز از سیر خیلی شد. یکی بید یکی نبید. یه دختر که هیچ وقت زنده نبید. واسه خاطر اینکه یه را بیشتر بداشت. من فقط میدیدم کسی دختر میدرش و یه گلوله قصه بگم. تک تو جذبه ما دیرون بایدی راستیم کشتن. این تو خوب یه چه مرده ما گفتم اشتباه کنه گفتم. زیاد بیکن و به سیاه وقتی گرفته نه اطلاع نمیدن. تو بایدی تو هجله به خاک سیاه میشونن. برار بید تا خودستا باشه نره پیر شیمه بکشه و سیش برقصه. دلم سی کره است بایکن تو زن با مردن میدودم. بعد یه بچه زیر لگه که ساقه جذبه بند نافشو بارید تا با یه اوزار به این دنیا بیاد. سی خاطر حرف مردم یه مرد تا آخر خط رفت و یه قلب پست و ظالم شد. هیچی ندید مثل یه موشه از دشت اومد با یال برخینه. ببینم شام مادیونه به تو شده بشیرم او همون ساخت تا کوروشم بونه تو تیفون خین از پایی سر یه سر تو کینه خین خفش الان تموم زل سیاهوش زیر آب هیکل میزنن. حتی اگه صدای اونا به گوش هیچ میرسه داره تو بدن جا میری از ما مادیون سیاه کشی که تا باز بندر پیر اما خورمشه فقط یه گلوله. بعد شیرین مثل اصل مردن رو میگم. دخترانه بابا بیا تاسید بگم اسناسی چه تو خین خرجیدن امشب عروس میارن. امشوری تابوت خین میارن.
ما داغ دارم غوغا ما زخم دارم تا نمکلی زخم کهنه نباش ما هر شو دارم جون میکنم که یادم بره تو شو بارونی که سر ما برومه زخمت رو نمک دوا میکنه آخه یادت میاد که مردی تا باز یه دختر دیگه زیر بار مرد بیدنت خفه بشه ما هم مثل بوام فقط سکوت کردم ما راضی به مردن کسی نمیدم و از اون مرد میدنی که تو میگی بیزارم تو زندگی ما جز نکبت هیچی نمید او ما رو هیچ وقت ندید حتی موقعی که دیگه جز ما کسی نداشت کاش مثل از به نر پیری بید کسی جفتش هی زجه میزنه تقدیر یه دختر سعی کن خوشخیم بابید ولی تو اجله خیم غلطید حالا وقتشن که از به سیقاته از تو باید او باید تو کور بمونه بی از کور بیا پایین و ببینه مادیون خودکشی کرده حتما مجنون کور میشه پس به نری که نمیتازه نرو باید تیر کشت باید تیر کشت اون لیاقت مادیون استیار رو نداره باید همینجا کلابش مثل دریاد تو قلبانی زده مرده همه اسباب فهمن اینو جون رئیسد اینو جون که قلاش میگه چی میگه؟ چه؟ همشون همه بینید یاد تنیاد تو هم کبابت میکنن مثل دل ننه ما جزر خاطر ما سوختا تو هم کبابت میکنن سلام آدم این خونه مجنون شده مثل روس تو هجله که زد به سرش و خودکشی کرد اونه خواست رام بشه فرنگیز مرد و تن به اصاره و اسب پیر نداد بالاخره که رام شد رام مردن رام تفنگی که حالا شلیک میکنه کاش ما شلیک کرده بیدم تفنگ خاموشما تو دستای فرنگیز در شد ما میخواستم بکشم جرأتشم داشتم تو همون شایی که تو با ماهور تو خونه حدثی چیک میکردی میخواستم بکشم ولی چه فایده او رفته ولی تا همین تو فکرشی وقتی شاهرخ ما تو هجله تو مادی لباس سفیدش سرخ شد رنگ به تیر بویتا اسفندیار گفتم دیگه باید فراموشش کنم آمانش شد همانسی زخم کامل بعد اون شوگوام دیگه نفس نکشید هر شو چیشاش به درست تبدیلی که صدای زجه تو مثل لالای تو گوش برام مدام میخواد تا تو هوه گرگامیش
خوبش باد سی همیشه خوبش باد سی همیشه به چه بی نکردم هم بازیر باشد گرستی که سرش باریدن یه سر باریده دادن تو بغلا وامر شو با یه سر باریده جایی عروسک خوصیده حالا یه سر باریده کو آروم تو بغل ما خوصیده ها مادینه سیرکو میگم ها هم مادینه سی خاطره که نیه سرش یادم ده نه هفته قبل از که بیاد توی سرمه بوده و به دنیا بیاره به دنیا بابا یه از بسیه چپانی که بسته میشه با لگت زد تو کمش به دنیا آوردم ولی نصفه چپانی ناسلامتی شو دومادی مونه عروس باید لباس تورش بچرخونه و بچرخونه بعدم ریتخ ولو بشه یه زن تو خیلی یه مرد تو کون قصه میگه سی تو ماد سیاه بشه میرم تو باد تنش تو خود عروسیه تو گیشم خیلی باشم به صورتم هزار شده عروسیم آبیلا خوب رقصیدم ناخ میپشدی سرسا تو ماد یه تیرم تو پیشونی با خالی کردم شوهر ندارستی متعرضی میخوام یه شوهر که شده ریابرا باشم میخوام یه شوهر که شده قتلم کنم و بگم منم آدمو باشه تنه نمیزنم به یه روز تو اجله خین میرفته پیشترم و بره کشتم کلومت مصوبا تموم جونمو گرفته انگار یه سر گازم گرفته باشه امشا وسط هلهلا آدم بیدرت اون وقتی که ریم را میدی تیر خلاصم مازدون تیر خلاصمون رو روزی زدی که جواب
عشق ما شد اخم و زخم زبونت. نگاه سر خاک شاهین میخندید به بخت سیاه. شیرین بید شیرین بید رسیدن به تو و بویدنت ولی که تو نداشتی. ایشو ما پایون خوشی داشته باشه. راحت باشی راحت میشی. ما دختر مرد توی بریدم سیم میگفت راحت میشی باید میرفتی تا رام نشی. حالا آزادی تا هر شوزی سیاوش بخون تا آخرش رفت. حالا این توفنگ اسفندیار آمادری میشنیم و میزاد تیر بچه تیر رو با سام نشد و میکشنیم. حالا این سیاوش تا این نبید تاستیش بخونی. نمیفهمم کمو دعا نویس. یا کمو عجوزهی سیب بختمون نوشت که منو از اسفندیارم دورتر و دورتر کرد. چرا باید دعا مجنون کردن که تموم زندگیمون شاخ بزنی؟ با فقط یه بار سیه میشه خواستم بگم مارور زندن سی خاطر امی تیر چکوندم بعد وقتی تو خیلی قمقای میدم تازه فهمیدم زنده حساب. از کوه پایین اومدم سی خاطرتو تا کنارت بشید پشت من نشین خوب سیراب کن خوب سیراب کن تا سیراب بشم. تازه اول قصه بید اول قصه که قصه ما تموم شد. قراره که منو تو سیه میشه اما نبینی چه برو سیاوش سیه میشه بکن برو. تو خود میخوایی قصه تموم کنی سی خاطری که تو هجله کنار اصلی گوش بریده میشی. وقتی از بندرت از گله فرار میکنه مادیون سیاه باید هم به من خور سگ گوش بریده بشه. قبول حالا که اومدم تا دستات بگیرم ببرمت یه جایی خیلی دور یه جایی که دست هیچ کی به اون نرسه با تو سیم بخونی سیاهشون میرش تو باز زنش تو خواهد سار میزنش تو شاد تو باز یعنی میگی بترسیم و فرار کنیم. اصلا نوشتشون ما نمیترسم فقط میخوام تو رو از یه اجله خیلی نجات بدم. اومدم که تو رو نجات بدم. نجات تو میخوایی منو نجات بدی؟ نکنه میخوایی سرنوشت ما هم بشه مثل وقت سیاهی پیرزن خوابا. ما نمیلم تو سیاه برد بشی ما نمیلم. دیدم چه کردی فرار همه کاری بید که تو کردی این بید کار بزرگت بزرگ نمید ولی کمم نمید دل بریده از تو ترس از دست داده. انگار حالیت نی مهم شو
چون سرمو بالا بیسی خاطر داشتن تو. وقتی یکی مال تو نی یه روز یه جا باید بره، تاوونشم باید با تنهایی بس بدی. موجهی نمیرم تا تو با من میری. اومدم تاری از مثل فیل با خون به هجره ببرمت. میخوام الان تو اجله خینا به اجله دیگه سی تازه روز خیم بس هرونه. هروم ساعت شقاده جلگی توفنگ دست گرفته با ناموس مردم بجلی خوش میبره. هروم اوهن همیشه اینطور میکنه تو قمار شما مردا. یه زن میبازه، یه زن میسوزه، یه زن میمیره. منو با اون شقاده بی همه چیز یکی ندون. ما کسی هم نکشتم با نمیخوام تو بسوزی. بعضی وقتا یه حرفایی راستی بچه به دروغ میخوره. اون وقت دیگه هیچ کسی باورت نمیکنه. ما از دروغ فرار کردم، ما شاهین رو نکشتم. حالا ای سرمو بباریم. دیگه راست و دروغش چه فرق میکنه؟ یه روز با تو کشتن تا خوخا بخیم بسته، امروز هم شاهین رو کشتن تا ما بخیم بسته. بام کشتم ولی ما نکشتم. یه حرف بگو به کی بگم تا همه باورشون بشه. ما شاهین رو نکشتم. زور نزن. چی که قراره باور نشه باور نمیشه. چیشاشون کورن از گینه، گوشاشون گرن از خرافات. باورت نمیکنن. نمیشه سیاوش داد سینه تیت. زبونتونم کم دراز نی. یه عمری با سکوتش دشم زد. حالا هم تو با زخم زبونت سیاوش کشته و باید خیرش رخته بشه. امشب همه میمیرن. کاکا یه خونه برخی میان حالا زیر او خیلی کن نفس نیزی کشیدم. یک جمعه میگه قلو افرو خیمبازی خواهد نه چیزی کسی با همون بازی نمی کنه ما هم با چیزی میگه شو آخری بازی فقط تو زنده میمونی. امشب که یه روز تو مات تابوت میره سینه قبرستون کنیم یا امشب تابوت سیاوش میره میده ساخت رفتون مال ما میشی و هم تو هجله ما از خیلی ککام نمیگذستش میه. همونطور که بوی اسپانیال از خیلی ککاش میگذشت. هم شارف ما تو خیلی دستان همون خیلی بسفاد. تمومش کن قوقا تمومش کن.
میشه جای یک تابوت عروس برون باشه. عروس برون خوبه، مود دوست دارم. جای خیل شاهین فرنگیست مال ما. این پیشنهاد ما بید اسفندیار، ولی فرصت کمی داری تا فکرات یکی کنی. تکلیف خیل شاهین همیم شو باید روشن بشه. بین قوقا تیر میچکونه تا مجنون قصه امشو تو خیلی قلط بزنه. ها تو همین امشو بر مشخص بشه. بخواه یادم میگو یه همچین شوی بریم یه شغالی همینجوری بوامو کپ گرفته میده. یادم میگو این شغالی کدی نیشه این بوامو آخره چی شد؟ سر بوامو بریرم از جون سیاوش بگذر. توی خینه بکن فرنگیسو بهش روی خین ببن. شنیدی دختر صدا بستانت عروس باید شبادا با همین سر زشتش هی گرد بگذر گل بدنین اینه تو کفر ببند. داد میزن یا میمون مردم که تو به هکله خین شغال بری بیشی سر جا تو کپوتی بکن. حرف فرنگیز قبول که اسفندیار او وقتی خیلی رخته نمیشه، هم سیاوش زنده میمونه هم دادر سر و سامونی میگیره. درسته لیرجو یا نه؟ درستن یا نه؟ ها درستن اصلا میفهمی چه نه حتی خرامن درستن ها. سر حرف مادون بریدن درست، یکی کشتن درست، یکی تو دیگه آشی پختن درسته. شغالم بخوردش درسته. مال اسفند درسته. این خین ریزی اگه بخواد تموم بشه باید با رختن خین ما تموم بشه. چار نداره اسب و این مرد کشتن. از تونم خوب بخاری بلند نمیشه آقای اسفندیاری. تو راست میگی. بین منی باید به شغالی مثل تو ترحم میکردم. باید جای سکوت این تو فنگاتش میکردم. حالا چه فرقی میکنه او بمیرم یا تو کتا. ولی اینو میدونم که جون سیاوش از بخت فرنگیز منصر. تقدیر اسفندیار. حالا دیگه خدا هم میخوای خینریزی تموم بشه. خدا نعوذ بالله میخوای جلو چی که خدا منظور کرده بوسی؟ ها؟ نه بگو نیکار که بگو یا خدا نرش ها این چی نشد بگی بخواست ها میخوای بیام سی دالای بخونم بلا کاکا نیکار که بگو یا خدا نرد میشه. ای خدا نرد میشه هیچی جدا نشتی خیاسه نرد بگو با اون الباس کردم تو باید داشتم بری کنی خوش بیم خواهد بکن تو خرد تو خواهد یاد تقدیر خدا هرچه باشه مو میپذیرم ولی نخواه که بیرم دلم به خونه شغال بره. او هم کسی که به کوکی خوش رحم نکرده باشه تیر بچکو جای خین شاهین سینه ما بشکاف. ما اسفندیاری شاهین و کشتاف. کشته شدن تو یه خیلی تمومی نداره. بعد تو سیاوش از کوفام کرده و بازم خین و خین. ها اسفندیار تو درست میگی. تقدیر خدا هرچی هم که باشه اما خین کوکی ما نباید پایمال بشه. همونطور که یه روز بوات نباید خین کوکاش پایمال بشه. حالا نوبت خین کوکی مونه که نیلم پایمال بشه. خین کوکات نباید پایمال بشه. درسته ولی زمانی که قاتل او خدا بیامرز پیدا بشه. خیلیم معلومن خواه کسی که از ترس مردن روزش بر کرده و زده بکو. تو چه اصراری داری بگی قصه کو دروغن ما نمیفهمم. حالا نوبت منه
که توی قصه سخت مرهم خیلی زخمم بیدم سیما را مالا تو کوه باید کشته باشه تا که بیازد بیمونم انتیام پیدا کنه. البته میشه جلو کشته شدن یه جوون گرفت. خدا بیاوردت کوکا. ما از خین سیاوش میگذاریم. شما فقط وقت و فرانگیز به ما بدید. کوکا چی گفت؟ خدا محاضر رو نور رو زیر خودش مجنونم نکن سیاوش میشم خیلی دلم آروم باشه که سیاوش زندان نفس میکشه. آفرین خوشم اومد. نه خوشم اومد. آدم فهمیده همسی معامله خوبی همه سود میکنن. گله همه سود نمیکنن. نگاه کردن توسط دیگ کردن کفت میبندی یا ببرم هرچی لگم تو گردنه. یا برو همون نفرین به ما که زنده سوایی لحظه رو میبینم تن دادن به این رسم شور یعنی کشته دل دایفه باید تن تا جونت بلند بالی با تا صدای سیاوشم تو بمونه. جواب سیاوش چه بدم بگم سی زنده موندنش روزش دادم دست شدم جون سیاوش مهمه تا وقت فرنگیز تا سر این تا ندیم به این رسمشون سیاوش ما بیجور ما میگن ما میفهمم سیاوش زیر بار این نه که نمیده و با همون تشی که ازش گذشت همه تون تشبیه تا صبح سیاوشم با اسب سیاه میگرده فما خوب سیلش میکنم هیچی توی زندگی بر وفق ما نگذشت امشو همه چی ما میدم دست با امشو آخرین شاید که اسفندیار زنده ما نفهم شما از این دست نمیزنی چی شادی نمیکنه من این همشو عروسی این گریه زاری کسی چنه نرسیم هم این گریه زاری کسی چنه چه؟ وقت یعنی میخواستم سرکشی ببارن همه میفهمن که تو اونه کشتی سه همیشه تو باید سکوت کنی ما کشتم ما شاهینو کشتم ما باید چوب رسم شوم بوام بخورم و حالا بینم که دلم جلوم چشام به هجله پیر از بیمیه که فقط میخواد زیر سم لعنتش منو خورد کنه بس به بار داره تو استبلم رحم نکردن نه این کار تو نی تو نمیتونی قفص بشی میشی
یه روز میاد که از یه شغالم بستر میشی، یعنی مجبوری تن به شغال بیدن. از پشت پنجره استبل با یک تیر که پشت سرش نشسته بید کشته بید. هی سیاوش نکشته سیچه فرار کرد و رفت. لعنت به ترس از دست دادن. اون خواست کشته بشه، سی خاطره ای که فرنگیسش بی مجبور میشد. هر کی کشته تو نکشتی؟ منم میترسم که باور کنم تو کشتی. ترس بی ترس، ترس از دست دادنت. ما با همی دیدنت که پرن از بیمریم راستی ها. تا بینم که شادی بیست مستت با تفنگی که خاموشه. امشو آخری دست میکشم منیجه. روزگار و تا صبح بیشتر نی. هفته و صبح توی استف فقط صده یادم میاد که انگار 1000 سال پیش زنده بیدم. همیشه فقط ما و نفس کشیدی و نفهمیدی که کار مادیون تا چشش بای کرد. فقط تو بیدی که دید و بس. کار مادیون مست تفنگی شد که پشت نرگیدن صاحبش فقط خاموش بید. ما میخواستم ظلمی که گام از این مرد بیدنش کرد جبران کنم. میخواستم غرقه کینه ها نشی و بدون یأس به نرد نگرانتن. و میخواستم از تو یه اسب نجیب بسازم. ولی یهو ماهور اومد. ما شدم اسبی که هر روز داشت شلاق نگهی بیمهرت تانو میخورد. ای تفنگت خاموش بید ولی زبونت تشیبید که به جون ما میزد. من نمیخواستم اذیتت کنم ولی فراموش کردن ماهور مثل تیری بید که تو مغزم خورد و دیگه جایی واسه برگشتم نذاشته بید. چند بار تفنگت نادم بیستارم. گفتم شاید ایتشش کنم. اسفندیار سیمونم میسوزه. اون وقت منم زیش ماهور میشم. ولی نخواستم تنها بمونی. وای نه یه ماشه بید و تفنگی که تیرش میباشه بی مغز ما. داغ ریدا او شدم خدا. عزیز لیدی منیجه و با کشیدن ماشه عزیز نشدی، فقط داغم کردی. آروم بخواب دده کوچیک، آروم بخواب. حالا همیشه کابوس سم اسبار رو نمیبینی. آروم بخواب تا اسفندیار تو سوی تونم بسوزه. غم ریغم شد بازم مباختم. تفنگ پرتادی دست دختر بیچاره ما تا بفرستی سینه قبرستون. این دختر 1000 تا آرزو با خوش به گور با. و تفنگ خالی بید. اسفندیار نیازی به تفنگ پر نداشت که دست بگیره. او ددم بید، بغزش بغز ما بید. ما میخواستم نفس بکشه توی استر که بو مردارش در کفن میکنه. ریتن ما قد کشید و وقت که تو عشق شاهرخت میسختی و ندیدیش. میخوای فرار کنی؟ کشتیش اسفندیار. ای دختر یا زیر سم اسبا نفس کشید یا زیر سم اسب غرورتا. هیچکی باور نمیکنه که تو تفنگ خالی هم به خود داری.
تفنگ بالدادی دستش تو خوش راحت کنه. انگار حالیب نی که منم داغدار منیشه اسم این همه چوب نچرخون توی زد کی میخوای آروم بشی قوقا تا کی باید این همه آدم تو کینه تو سوزن وقتی توی فیلما آموز و کشت دلم ره که نه وقتی ما به شبتامه ای برادر کشی ها یه شوخی از جوونه ما سر زمین شوخی خاکستر رخی بخت سیما و تو خونه بی سفیده ما نشست سرش پایین دید اما یه راست منو تیر کرد دلش به این مصیبت ندید مجبورش کردن یه رسم یه طایفه مجبورش کردن او باید تن میداد تا انگشتمه این پیرسن کارشه صدای حرکت شبونش پشت دل یستم هنوز تو گوشمه سکوت کرد با جون گرفت دل مهم نبی عمل کرد مثل تمام نوهی استم کاش به این دنیا نمیاد ننم از قصه تو دق کرد سی خاطر ای که بوام از عذاب تو ننم سیش محرم نبی و از عذاب ننم تو سیش نو روز نمیدی دیگه هیچ کی حوصله من نداشت یتیم به دنیا آمد یتیمم گد شد مرد باید جای مردیش سخت وایسته که حتی اگه تمام آبروش باد سیاه بره اسفندیار بریم تا بکشمت منیشم دلش با تو بریم تا بفرستم جمعو ما که نتونستم سیش مادری کنم بریم تا حداقل به آرزوش برسونمش ای با کشتر مدلت آروم میشه خب بکش که سیرم از یارم کشی تو خب میگفتی تفنگ اسفندیار همیشه خالیه تفنگ خالی دستمو میدی دیدی خود اعتراف کردی منیشه بی زبونمو خود کشتی تو میخوای بکشی وقتی که نیتت کشترن تفنگ خالی هم پر میشه از بار وقتی همه سال سکوت میکنی و حرف نمیزنی و نمیکشی یعنی تو منی ساته همیشه سنگین میده و تو جون دیر چه کردن نداری برو اسفندیار برو که قوقا با کشتن تو هم آروم نمیشه این تفنگ تو دست همه ما سنگین بود یه دست سنگین یه تو شوخی جدی کشتی زیر چادر قایم شدی اسفندیار ها یه علمونی گرفتی تو درست میگفتی شاهینو تو کشتی یعنی کینت تو خانواده ما کشت صاحب منیژه رسید اومدم بگم اگه تفنگ خالی تو آدم میکشه تفنگ ما پره ولی فقط نامرد میکشه از زیر او چادر بیا بیرون مرد باش وش سکتوریمو بگو ما کشتم تا مردونه بمیری بیش شرف منیژه چگونه ای داشت ترسو که باشی باید بمیری حالا فکر زیر چادر قایم بشی با تفنگ شغال نتونه میشونت میگیره حالا با هم مساوی شدیم آقای اسفندیاری
بردی اسفندیار باز مری خامشلی گردان حالا که به قصد تو زدم تو خیل غلطاندم باشه ولی یه تیر میشونم رو سینت تا یادت نره کشتن یه کشتن دیگه هستی خیالت راحت شد
گندونه کار شدی زدی ککام کشتین یه خیلی ککامم خود یه روزم مردمان داری دستام این چه عدالتیه سیاوش این چه رسمیه شوهر این چه رسمیه که دودمان دو طیفه به باد داد چطور وقتی دده ما قربونی رفت شد خوب بید ولی حالا که رسیده نوبت خرنگیز شد بد کی گفته بدن کی گفته بدن بیا اینجا بیا اینجا کی گفت بیا اینجا ای جیخی الان میشینه کی گفته بدن خود تو چه میفهمی بیغ خود به مظلومیت بزن تموم تنه شده بی نفرت با تو این تشی که ساختی یه دختر بیگناه بود نفرت نفرت بیا هرچی طایفه شما خیلی طایفه ما کردن تو شیشه مثل همین شربت سرخی که جلومه کردن تو شیشه و سر کشیده انگار یه دختر به خین نشست یه بچه و یه مرد خین خوردن و خفه شدن فهمیدی یا بازم بگو این زخم چقدر چرکیه نق باتونه میندیم تا خینه بوام یه جا سر بده زیر باتون نه این رسمش نیست که جون بویمو بگیریم و بعد اسفندیاری لعنت به این رسم که مثل خوره تو جونمون افتاد و تموم علی استبلا نیست که اومدی بکشی بکشمو بچه فکر کردی اومدم دید اومده بیرون مبارک باشه بگم تو برادر کشی شاهی ککات کشتی تا هم تنها مرد این طیفه شوم نباشدش فوبش اسفندیار به خاک سیاه بوده لعنت به این رسم لعنت ایره چی سطل او بریز رو سرام داغ کرده منو سرد کن باشه بفهمیدی اما یه جوری او بریزم که سر بریدش نه یه جوری او بریزم که خیلی راست بشه دستان به خینه هیچکی آلوده نبید ولی چه کنم که دنیا روزگار مردمش ناسازگاره یه عمر پشت حرف کشتن تا آخر به مرد این نکشته ما مادر ما این نکشته بشه شما کسر کنی ما بیزارش شما در مردم نگیره جدا ولی مردم رو سفر از دستی چپل چرمت رو کشتی صدق تو استفه نگر صدا تا آخر سرش بریدن سیشه بریده بارش کن سیشه بریده کن خیلی سر کشید و خیلی سر میکشم نفع از داره ببرم ایره جو
سازان برو سی همه بگو که سیاوش هستش سرخ نزدش راسید بی حاجم سکا وقتی میگم اینا آقایتون نمیشه ها سکا برید پاس رسمی نبریدن اما هیچ داره نه اصلا میفهمی چه نه حالا خوبنا دسته رو بشیم مثلا فرض کن الان ایسته مبورن چی میگه؟ کجا با کمال میچم میگه سگسته بریدن چو خیشگینا باید با عروس تو خیل یه هم با دماغا تو خیل گل بزنید وقت دور ما کسی نبید حتی به سطح هلهله بعد شکار کردن یه شغال الان چه سکوت میکنی؟ نکنه افتر دیوار یه سردم میترسی میترس که این میخواد تو رو بل کنه ما از باز شده نیدهند با حرف زدن این زبون میترسم برسون گفتن یه راز نگوه یه ستا پر موش ما بود نگفتم سی خاطره ای که سر عهدم نشستم این چه عهدی بید که فرقا برگزونه پاییز نداره یه همه شو نشستم تا بیایی ببینمت خواستید بگم هرچی بگید و نبید ترسیدی که بگی ماهورت کجا جا ندی؟ هر شو بیا و همونجا یادت خانه رفته ما گرفتاری یه رسم ممنوعه شده هلیو شو لعنتی یادم نیا ما خواهم شو یه زغال سرخا که ای داره خاکستر میشه به دختری که همیشه زیر بارون ماند چه میگن اسفندیار رفتی یا نگفتی این جا که خشک بید سیراب بارون میشه خود چه میگردم این آدم تو کاو به چه یامود سرت ببرن وقت مرد بیدو ما سکوت کردم که تو سیم بمونی نخواستم زیر تیغ جاهلیت ککاتو به چه یامود زخم بخوری بریده بشی تو گل مبیدی مارو نگران فیدم گله ای که ریز سنگ چام قد کشیدن کنارم سر بریده می شدیم بهتر بید تا دور از هم تو زیر کتک با منم زیر او نفس بکشم یه همه سر کردم تا یه شویه تو خوب تا دستت ماچ کنم و بگم هلالم کن ما سکوت کردم که تو باشی ولی تو سکوت ما تو نگم شدی پشت ما خواهی شد وقتی اینجا ایستاده ای تو وقتی اینجا ایستاده ای تو جیر کا سیم لالایی میخواندن اشکام زیر بارون قایم میکردم تا تو آروم بخواستی یه شما آروم بخواسیدم صورتت همش رو چشام دید کسی میگفت دیدی که مبردی اما منو خفه
کردی. کاش زیر کتک کوکاتو به چینامون درد باز میکردم. کاش زیر کتک کوکاتو به چینامون درد باز میکردم. با تو رو تو جا تنها نمیذاشتم. تمام تنم یخ کرده بی میفهمیدم اشتباه دیدم تو خونه قفسی. ولی چه کنم تو تازه بون باز میکردی من جلوتر تو اونجا بیدم. میفهمیدم آخر قصه ای خونه قفسی مرگ. در دل خوشین همون خونه قفسی بید که او هم کوکات خراب کرد. هر روز تنهاییمو اونجا سر میکردم. حالا یه چاه خشک خوش شده ولی یکم میشینم اینجا تا بارون بیاد تا بیام کنارت بمونم. ولی امون از این خوشسالی که مولا تو انتظار خفگی میذاره. امشو تو خوشسالی سکوتت باز همه چی از دست دادی. گفتی تو مال مانی. تو هم گفتی که نیستم. گفتی اشتباه کوکام نمیله با تو باشم. یه آخرین حرفت تو خونه قفسی. تو هم گفتی مباهاتم تا آخرین قصه. هر باری که میگفتی تموم تنم میلرزید. ولی تو نموندی. بی خبر رفتی. قایم شدی زیر رفتی. انگار که اصلا نبیدی. تو هم سراغ رو بگرفتی وقتی اومدی که ما مرده بیدم. توقع داشتی زیر بار کتک و فوش دم گوش چند تا شغال سراغت میگرفتم تا تو رو با دندون رسم شوم خوشم که تو ناخبره به جای آموزی کل کنن. بارون که اومد تشنه بیدم که اینقدر او خوردم که دیگه توی چای خوش زیر نفس کل میزنه ای گل خشکیده ما توی چاه تدریج. حالا ما اومدم توی چاه تو توستونی قهر میشینم اینجا تا بارون بیاد تا بیام کنارت بمونم. میخوای از حساب پشتنت کم بشه؟ میخوای بیگه از این غرور و خیرتن که یه دختر خفه نکردی؟ بله ما خفه کردم. ما ماهو رو کشتم ولی نزیا. همون روز که سیش گفتم تو مال منی. همون روز که اصلا به کار نشد کردم. خوش اسفند بیار از این شادت بیار ایرجو فقط تو رو داره و بس. حالا که تا آخری قصه اومدی به تا کلاغه قصه به خونش برسه. کلاغه قصه این ناتموم تا سحر بیشتر نفس نمیکشه. بل تا توی چابیان پیشت ما باز اصرار کردی به کار نشد. تو باید بمونی زی خاطری که یه سم یه اسبندر میخوا تا تو دشت 4 نعل بره. تنها 4 نعل بره بی جفتش یه استاد که تو میگی مادیون سیاه نمیخواه. بله میخواه ولی شاید یه مادیون راشو گم کنه برای یه سب بشه. بارون گرفت ماهو بارون گرفت. بیل تا توی بارون تا خود صبح بخوام. یه قلب مخسته انتظاره سحر که بشه ما پیش تو ماهو
همیشه هرچی که گفتی همو بید. همیشه مجنون بیدی و منم دلم میرفت سی مجنونی که دلش هرچی میگفت همو بید. مثل وقتی که گامبا میشستم ولی بعد نادش زیر خاک. ما هم خواستی خاطر نصف بیدارم ندارم تا مردم بشنم هر کی شسته با دیگه نیدم. یادم با هم قولم داده بید یه خیلی سیدیسونه دست سوارش میشه و تو دشت همش سیش بکنم ولی اینقدر نخیلی خواب خرش بدم. هر دو هم خود تاج به سرزم سواری گرفتم. باز میگفت تقدیر میده که تو اینطوری باشی، تقدیر میده که تو نصف باشی. نمیفهم خلاص چه هرچی تقدیر نصفن سیمون نوشتم. حالا شانس ما بیاز خوب بیدار شدی بیا اینجا. چه هرچی تقدیر نصفن سیمون نوشتی ها؟ مشکلت با ما چه بیا؟ خب میفهمی باید نصف بیدن بدم بیا این نصف نمیدم ها این دختر ها بفار خود قصدی کلاس نمیدم. کاش یکی پیدا میشد تا من بشوره در سرمکو راحت شد سر بودی شد. کوکا بلند شو اینجا جون تنها کوکا بخدای بلند میشه خون با یه سبب بودش میزنم بخدا خون با همه اینجا که جنوبه پیشتاش میزنم خب بلند شده بچه بلند نمیشه بلند شو باش